وقتتون بخیر. اومدیم عوض کنیم بوستر پراید رو عوض بکنیم، سایز بزرگتر روش نصب بکنیم. کجا؟ اینم آدرسش، خدمات شماره تلفنش هم روش هست. میتونید تماس بگیرید، هم قیمت بگیرید، هم بپرسید که چیکار کنیم که موتورمون ترمزش تقویت بشه و خوب ترمز بگیره. فقط تقویت موتور نیست، حواستون به ترمز هم باشه. این وقت موتور تقویت کردی و ما ترمزش تقویت کنید که جوابگو باشه. خب در ادامه با ما باشید تا اینجا که ما رو همراهی میکنید. اگر تو یوتیوب هستی سابسکرایب یادتون نره و اگر هم تو اینستاگرام هستی فالو فراموش نشه. با ما همراه باشید. بندازه اضافی فقط فضای ماشین رو گرفته. ریلی استارتش هیچی. این هم بهش میگن چسبوسه. این قدر این بوستر ABS. سایز رو نگاه بکنید خودتون متوجه میشید. سایز بزرگتر، ترمز قوی‌تر. اینم تموم شده. شنیدش عوض کردیم، نو کردیم. تا اینجا که ما رو همراهی کردید حتما اگر فیلمو داخل اینستاگرام می‌بینید فالو کنید و اگر هم داخل یوتیوب می‌بینید سابسکرایبتون نره، زنگوله هم بزنید که هر هفته فیلمو جدید می‌ذارم و بهتون میگم که چجور بتونید موتورتون تقویت کنید با کمترین هزینه و اینکه چقدر می‌تونید توان بگیرید از موتور. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.